ای عشق قبولم کن و جانم بستان، وین ما بقیه تاب و توانم بستان. تو انتخاب شدی تا دست خدا باشی. اونا قهرمانای واقعی کشورن، ایشالله که خدا عوض خیرشون بده. ایشالله خدا اجر خیرشون رو بده، خیلی قشر زحمت کشی هستن، موفق باشن ایشالله. همیشه دعاشون میکنم ایشالله سایه‌شون بالا سر خانواده‌هاشون باشه. خدا حفظشون بکنه، انشالله همیشه سالم و سلامت باشه. امیدوارم که روز به روز موفقیت‌های بیشتری کسب کنید. روز پزشک مبارک.